مشکل ما الان مسئله پرچم نیست. این پرچم برای یه عده کاسبی شده. من اجازه نمیدم اینجا مرتب این صحبت پرچم بشه. این مسئله پرچم رو بیزینس بزنیم کنار. توزیع 2000 پرچم بزرگ شیر خورشید فقط و فقط به قیمت $25. 2000 پرچم بزرگ شیر خورشید قابل نصب به قیمت هر عدد $25. برای که من خسته شدم از این کار. مشکل اصلی رو ما ول کردیم دادیم به چسب. من رفتم پرچم گشتم تو برزیل، رفتم تو واشنگتن این کار کردم. مشکل کشور ما نیست. نگاه کنید پرچم های شیر خورشید رو در برزیل، خانم ها آقایان، پرچم های شیر خورشید در برزیل به اهتزاز درآمد. مسئله پرچم رو خیلی مطرح کردن. دکان بسیار بزرگی شده. برای اعلام حمایت از خودم شهرام همایون میخوام برید به مارکتینگ و کمک مالی بکنید. $1 و $10,000. برو جلو دکون نونوایی عکس بگی تو تلویزیون من نشون بدم. سر کارگزاریه. در ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر پنجشنبه ها صفوف نانوایی ها باید ممنوع از جمعیت باشه. شما چه گوسفند نیستین که سوار ماشینتون بکنن برون اونجا پرچم دستتون بدن، چتر دستتون بدن، 4 تا شعار بدین برگردین بیان. دارن سر کارتون میگذارن. اصلا مهمتر پیام بسیار زشتی دوباره به دنیا و به ایران، به جمهوری اسلامی میدین. خب وقتی چند نفر میخوان برن تو نیویورک، 1 میلیون نفر، خودتون هم میدونید که دروغه. به احتمال زیاد 1000 نفر هم نمیتونی کار بکن که محال روزگاره. میگه همینه. شما جمعیت 20000 نفری داشتین و نتیجه نگرفته. 2000 نفر 3000 نفر رفت اینجا شعار دادن تموم شد رفت. فیلمش هم گذاشتن. چه نتیجه گرفتی؟ هیچی. شما باز میرین سرتون به دیوار میزنید. خب برید بزنید. سردرد میکنی. برو دوباره بزن تا سرت تیکه پاره بشه. شهرام اگه بخوای به شیطونی ادامه بدی اینجا پرونده ها رو باز میکنم من از اون مدیرای تلویزیون دیگه که دارین پر و پاچه همو میگیرین نیستم. تو لاس وگاس سر میز نشسته باشیم سر گرفتن پول حکومت اسلامی دعوامون بشه. اگه بخوای بازی کنی بی فرهنگ کاری میکنم دوباره بری زمین کوروش بیبیان و شبخیز و اینا رو جارو کنی. حواستو جمع کن.